چقدرونو بردیم به تیم پورتم نداره اما چه پافی داره به تیم پورتم نداره اما چه پافی داره رخمه مرغای بوشتون بشکن نه بوشکن رخمه مرغای بشکن دل کسی رو نشکن دل کسی رو نشکن رخمه مرغای بشکن دل کسی رو نشکن شکر بریز هم بزن شاد شو لبخند بزن شکر قهوه‌ای بد بزن شکر مصنوعی نریزی شکر خوب بد بریزی شکر بریز هم بزن شاد شو لبخند بزن به جای شکر از پودر نبات که سالم‌تر استفاده کردیم بهتره علفش کنیم. اینقدر بزن تا رنگش روشن بشه موادش شیر بزن بعدش کره گل میدی یاد نره گل میدی یاد نره شیر بزن بعدش تره دار میدی یادت نره آردوانی دوباره آردوانی شد علم هم میزنیم با دیشه آردوانی شد علم هم میزنیم با لیسک گرف خوله و چرب میکنیم بعد از روش آرد میپاشیم تو قالب میکنی صاف به نومه میشه اشهار اسراف باشا دوباره بمونه میشه اسراف به نومه میشه اشهار تو قالب میکنی صاف بمونه میشه اسراف بذار فردا اونقدر نخور بشی چاق اونقدر نشد بری شاق این کیک ساده این کیک ساده مواد مضر نداره